بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین. الجنة للموحدین والنار للمشرکین. والصلاة والسلام على رسول الله والأئمة المعصومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. آمين رب العالمين. میلاد میمون، مسعود و پربرکت خاتم النبیین رحمت للعالمین، گل سر سبد انبیا و انسانیت حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم و سلاله پاک و مطهرشان، یعنی ششمین اختر تابناک آسمان امامت و ولایت، امام صادق علیه السلام را به پیشگاه مقدس صاحب ما، امید ما، منتقم اهل بیت حجت ابن الحسن المهدی، روحی و ارواح العالمین لتراب مقدم الفدا و شما منتظران و عزیزان تبریک و تهنیت عرض می دارم. قبل از آنی که من شروع بکنم که چه حادثاتی در همچو روز باقی شد، در روز میلاد حضرت نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، اجازه فرمایید که چند ورق تاریخ را به عقب ببریم، ببینیم چگونه خداوند مشیتش قرار میگیرد و اینکه نور از انوار واسعه خودش را در مکه تجلی بدهد. شما همه میدونید بزرگ اعراب، مخصوصا بزرگ قریش، حضرت عبدالمطلب علیه السلام است. حضرت عبدالمطلب تصمیم گرفت و بنا را به این گذاشت که باید حفر بکند چاه زمزم را. بقیه به فکرش نمی رسید که این چاه باید حفر شود و آب از اون بیرون براید. حضرت این کار را کردند، آمدن چاه را حفر کردند، رسیدن به آب. وقتی که به آب رسیدن شکرانه خدا را به جا آوردن. قبایل دیگر عرب که اینها حساسیت خاصی به این مسئله داشتند که چرا این افتخار از ما نشد و از خاندان هاشم شد، حساسیت ها نشان دادن که جایی را نگرفت. حالا در همین موقعی که حضرت عبدالمطلب علیه السلام چاه را حفر می‌کرد، یک تصمیم با خودش گرفت، سر بلند کرد، با نیایش بود. حضرت موحد بود، برخلاف بعض که می‌نویسند که عبدالله را حتی میگن که مسلمان نبوده، عبدالمطلب مسلمان نبوده، انسان موحد و خداپرستی بود. حضرت عبدالمطلب در موقعی که چاه را حفر می‌کرد یک نذر کرد با خودش، گفت پروردگارا اگر برایم 10 تا فرزند پسر عنایت بکنی، یکی از اون فرزندان را در راه خودت قربانی خواهم کرد. این نیت حضرت عبدالمطلب بود. سالیان گذشت، مردم می آمدن از چاه آب می بردن، اما این قصد و نذری که کرده بود عبدالمطلب علیه السلام از خاطرش رفته بود. روز به روز این بچه هایی را که از خداوند خواسته بود، این 10 تا پسری را که از خدا خواست، خداوند برایش عنایت کرد. اولین پسرش را به نام حارث نام گذاشت و آخرین اینها حضرت عبدالله علیه السلام بود. خب این بچه ها الان به سن رشد و کمال رسیدن، به سن شباب رسیدن.
احساس آرامش میکند عبدالمطلب. یک موقع تا به این مدت که فراموش کرده بود یادش آمد که من موقعی که شاه را عفر میکردم با خدایم عهد کرده بودم که اگر خداوند برای من 10 تا پسر عنایت بکند یکی او را قربانی میکند. چقدر مشکل است در همچه یک موقعیتی که همه به سن رشد و کمال رسیدن، سن آخرین فرزندشان که حضرت عبدالله هست بالای 20 قرار دارد. اینجا میخواید این بزرگوار نظرش را ادا بکند. آمد این مسئله را بین این 10 تا فرزند مطرح کرد. بزرگ قبیله هست، پدر این فرزندان است و دلش میخواهد که باید این کار را انجام بدهد چون با خدایش عهد کرده. و فرزندانش گفت من همچون نظر کرده بودم. اما فرزندان مطیع و فرمان بردار پدر. همه مردم جمع سرها به پایین، این فرزندان آماده برای قربانی. عبدالمطلب علیه السلام دستور داد اون مردی که باید قرعه بزنه بیاید. نگفته که اولین پسر، نگفته دومین پسر، نگفته سومین، مشخص نکرده. الان این همه فرزندان که برومند شدن باید یکی از اینها قربانی بشود. ببینید مشیت خدا کجا قرار میگیره، چگونه خداوند نشان میدهد که ما هر چه اراده بکنیم آن خواهد شد. انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون سبحان الذی بیده ملکوت کل شیء و الیه ترجعون. قرعه انداز آمد، نفسها همه بر سینه ها عبس گردیده. تمام مردم مخصوصا بنی هاشم که دور هم آمدن حیران و بهت زده شدن، نمیتوانند اظهار نظر بکنند. اصلا مخیله ها کار نمی کنند. همه منتظر است ببینند چی می شود و کی در این قرعه می افتد. بین 10 تا فرزند قرعه اندازند. قرعه می افتد به نام عبدالله، پدر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم. حضرت عبدالله آماده برای قربانی، هیچ گونه اعتراضی با پدر نداره. آماده شده، غریب از بین مردم بلند شد. گفتند ای سید ما، ای بزرگ ما، ای بزرگ قبائل عرب، ما درخواست داریم. چون مرد موحدی بود برای مردمم اعتماد داشت و رأی مردمم را میپذیرفت که مردم آنچنان پذیرفته بود، نه این که بر گرده مردم مانند حاکمان دیگر سوار بوده باشد. گفتند یک قرعه دیگر هم بندازین ببینید چی میشود. حالا دیگه همه منتظرند این قرعه به نام کدام یک از این پسر خواهد افتاد. قرعه دومی انداخته شد، بازم به نام عبدالله. غریب از بین مردم عمعمه ها آغاز شد. حضرت عبدالمطلب فرزندش را دستش را گرفت، همان گونه که حضرت ابراهیم خلیل دست زدی الله را گرفت، دست این پسر را گرفت، میخواست ببره به قربانگاه. اینم آماده کرد. مردم دوباره اعتراض کردند، گفتند رسم است در بین عرب که اگر 2 تا قرعه افتاد باید قرعه سومی هم بیفت. حالا چی هست؟ مسئله کجا است؟ چگونه خداوند اراده میکنه و چگونه مشیت است در یک مسئله قرار میگیره؟ به همه حال بار سوم قناعت دادن عبدالمطلب را، این کار را کرد. گفت بگیر قرعه انداز، قرعه بندازن. دفعه سوم قرعه انداختن، بازم قرعه به نام عبدالله. اینجا دیگه هیچ کس جای حرف باقی نمود. اما مبهوتن و حیران، نفس ها و سینه ها عبس کرده، چشم ها فقط با وجود مقدس حضرت عبدالله دوخته شده و عبدالمطلب
که چه خواهد شد و چگونه این فرزند را ذبح خواهد کرد. دست و پای عبدالله بسته میشه. هیچ کسی اراده نمیتواند بکند که یک نظر اعلان بکند و حضرت عبدالمطلب را متقاعد بسازه به اینکه یک نظر جدید پیدا شده. همچون چیزی وجود نداره. چیکار باید بکنن؟ دست آی عبدالله بسته، پای عبدالله بسته، چشم عبدالله بسته، عبدالله را خوابان، پدر زیر پای خودش کاردی به دست گرفت، سر را به طرف آسمان بلند کرد، گفت خدایا اون نظر را که میخواستم ادا بکنن امروز ادا میکنن. یک وقت از بین اون جمعیت یک نفر سر بلند صدا زد: عبدالمطلب، آنچه که من میگم شور تمام این جمعیت است. جمعیت عظیمی بودن در اونجا. این را میخواهم پیشنهاد بکنم که بیا به خاطر این نظری که برای خدایت کردی یک طرف قرعه، حالا 3 مرتبه افتاده قرعه، درسته ما قبول داریم عبدالله باید قربانی شود، حالا بیا این فرزندت را قربانی نکن، یک طرف قرعه 10 تا شتر، یک طرف قرعه عبدالله. چون همه رأی بر این مسئله دادن، حضرت عبدالمطلب دست پای عبدالله را باز نکرد، گفت ببینم چی می شود. متقاعد شد بر این که خب این را حالا 10 تا شتر یک طرف، حضرت عبدالله طرف دیگر، قرعه انداز قرعه انداخت در مقابل 10 تا شتر و حضرت عبدالله بازم دوباره به نام حضرت عبدالله افتاد. 10 تا شتر دیگه اضافه کردن، گفتن عبدالمطلب 20 تا شتر و این طرف قرعه هم عبدالله. این کار را کردن، بازم به نام عبدالله افتاد. تا 9 مرتبه. تاریخ است، این افسانه نیست، تاریخ موثق است که از منبع اهل بیت علیهم السلام رسیده بگم. تا 9 مرتبه این کار را کرد. 90 تا شتر یک طرف، عبدالله طرف دیگر، وقتی که باز قرعه مندازن به نام عبدالله. خدا چی رو میخواد اینجا نشان بده؟ چی رو میخواد در شریعتش اضافه بکنه به عنوان یک سنت؟ حالا عرض میکنم خدمت شما. بار 10 100 تا شتر یک طرف، عبدالله یک طرف، قرعه انداختن، افتاد قرعه به 100 تا شتر، همه در بین مردم افتاد، همه غریب شادیانه برپا کردن. اینجا حضرت عبدالمطلب ناراحت گفت این همه قرعه به نام عبدالله یک مرتبه به نام این شتران افتاد، من قبول ندارم. تا این بزرگ قبایل عرب سر بلند کرد، همه ساکت. اخیرا گفتم قرعه، گفت یک مرتبه دیگه باید قرعه بندازیم. حالا عبدالمطلب راضی نمیشه. بار دوم قرعه انداختن، قرعه افتید به 100 تا شتر. بار سوم قرعه انداختن، قرعه افتاد به 100 تا شتر. خدا اراده میکنه از پشت عبدالله یک نور بتاباند به این جهان اصلی، که جهان اصلی را روشن بدارد تا روز قیامت. صلوات محمدی. اللهم صل علی محمد. مسئله دوم، خداوند میخواهد شریعتش را این گونه قرار بدهد. از اون روز سنت شد و در اسلام و مذهب عقیش تشیع هم داریم که دیه مرد 100 تا شتر. اگر کسی یک کسی را عمدن به شهادت برساند، بکشد و هر نحوی که بوده باشه، با هر خواسته‌ای که باشه، باید دیه 100 تا شتر بپردازد. و این سنت است که از زمان عبدالمطلب باقی ماند. خب دست و پای فرزند را باز کرد. این پدر و فرزند هر دوتا هم دیگر به آغوش خود کشیدند. آنقدر گریه کردن با هم. از یک طرف
راضی بود عبدالمطلب که فرزندش خونش نریخت، از طرف دیگه هم راضی به ایست که خداوند نظرش را قبول کرد. به همه حال این مسئله گذشت. یک مدت کوتاهی چون آخرین فرزند حضرت عبدالمطلب است عبدالله و هنوز هم سر نکرده، حالا که از این آزمون بزرگم و در آمده موفقانه و حاضر بوده و اعتراضی هم نداشته، میخواید جایزه برایش بدهد. فرزندم میخواهم تو را داماد بکنم. خوب است، تجسس کردن، آمدن گفتن بهترین زن و بهترین کسی که پاک دامن در بین عرب اکنون ما سراغ داریم او آمنه بنت وهب بن عبد مناف است. و باید اونجا بریم خواستگاری رفتن. حضرت آمنه سلام الله علیها با حضرت محمد مصطفی عبدالله صلی الله علیه و ازدواج کردن با پدر حضرت رسول اکرم. این ازدواج صورت گرفت. کار و شغل عبدالله تجارت بود. عبدالله مانند فرزند، یعنی اون ژنی که از بابا گرفته بود، امین بود، صادق بود. همه فرزندانش اینطوری بودن، اما این بیشتر. تمام سرمایه و اینا به اختیار ایشان بود. بعد از مدت کوتاهی که با حضرت آمنه سلام الله علیها اینها زوج بودن، چند ماهی گذشت حضرت آمنه اظهار کرد به شوهرش عبدالله که احساس میکنم خداوند به ما فرزند عنایت کرده، در بطن من است. چند ماه از این مسئله گذشت، عبدالمطلب فرستاد حضرت عبدالله را به طرف شام برای تجارت. چون مدت از این تجارت باقی مانده بود و بزرگ قبیله هست، تعدادی از افراد اون مرد مستضعف نانخور حضرت عبدالمطلب است، باید این کار را بکنه. خب رفت برای تجارت رفتن امون و برگشتن دیگه وجود نداشت برای عبدالله. موقع برگشتن که آمدن به مدینه رسیدن، مریضی آید حال حضرت عبدالله گردید و خداوند روحش را گرفت و در مدینه معظمه مدینه منوره مدفون گردیدن. ایشان خبر مریضیش به عبدالمطلب رسید. عبدالمطلب پسر بزرگش حارس را فرستاد برو آخرین فرزند را با خودت بیا که در اینجا مداوایش بکنیم. وقتی رفت حارس به اونجا رسید، حضرت عبدالله به خاک سپرده شده بود. با اندوه و کوله‌بار از غم و غصه برگشت و این خبر را به پدر. حالا حضرت آمنه ناراحت است. شوهر با اون خوبی و اون زیبایی را از دست داده. طفل هم بر بطن خود دارد. هر موقعی که ناراحت میشه و میخواد گریه بکنه، بی صبری بکنه، بیتابی بکنه، یگانه کسی که دلدارش هست این طفلی که در بطنش هست. وقتی از آمنه سلام الله علیها سوال کردن چگونه این صبر را پیدا کردی؟ گفت من نمیدانم، این صبر مال خودم نیست. این فرزندی را که من در بطن دادم به من تسلی میده. که مادر باید صبر بکنی، باید شکیبا باشی. به هر حال این مدت ها گذشت تا اینکه نور خجسته و نور زیبا، نور درخشنده و نوری که هیچگاه خاموش نخواهد شد و اون فروغ ابدیت در صبحگاه 17 ربیع الاول سال عام الفیل، درست اون روزی که 50 شب از حمله ابرهه در خانه کعبه گذشته بود و اون مسئله که خودتان میدونید لشکریان خداوند از آسمان او ابابیلا آمد با سنگ همه را متفرق کرد و نابود ساخت. بعد از 50 شب حضرت محمد مصطفی
قدم برای عرصه گیتی گذاشت و رحمت للعالمین کرد. حالا من مقراض میکنم صحبتم را، فقط میگم که چه حادثات بعد است. اگر بخوایم راجع به زندگانی حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شیم، خب وقت زیاد می‌کنه. اما این که نور محمدی صلی الله علیه و آله و سلم در این جهان تابید، چه مسائل پیش آمد؟ یک، از آسمان ها ندا رسید، همه شنیدن جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. حق آمد و باطل مزمحل شد و به درستی که حق به جای خود قرار خواهد. این یک معجزه پیغمبر. دومین مسئله که پیش آمد، تمام جهان نه تنها مکه معظمه، بعضی از شعرا نوشته میکنن اشعاری که دارن فقط روشنایی خود مکه را میگن، اما نه، اصل روایت این نیست. تمام جهان هستی، زمین و آسمان روشن گردید، به حدی که مردم مکه قصرهای سرخ روم را دیدند، به حدی که مردم مکه قصرهای سفید پارس را دیدند، به حدی که مردم قصرهای شامات را دیدند. همه جا مانند روز روشن‌تر، روزی که آفتاب درخشیده باشد. این دومین معجزه حضرت. معجزه سوم که چه واقعه رخ داد، تمام تختهای سلاطین، امپراتورها واژگون گردید. یک وقتی است که ما میگیم واژگون گردید به این معنا که پایه های شکست، اینا افتادن به زمین، نه، بلکه دوباره برگشت. یعنی اون تخت به زمین آمد، پایه هایش به بالا قرار گرفت. تخت تمام سلاطین، تمام سلاطین جهان و پادشاهان و حکمروان عمل لال شدن، برای مدت حرف زدن نمیتونستن. اینا اما معجزات وجود مقدس پیغمبر بود. ساحرانی که میخواستن سحر بکنن، سحرشان نابود شد. کاهلانی که کسانی را زیر دست گرفته بودند غیر از انسانها، اجنه و امثالهم را اینا تحت تصرف خود داشتند و مسائل غیب را به مردم اعلان می‌کردند، اونها همه از دستشان رفت، دیگه هیچ کاری نمی‌دانستند بکنند. کس نمی‌دانست که چه خبر است در جهان. شیطان از این طرف و اون طرف می‌دوید، چیغ میزد و فریاد میزد و تمام فرزندان خود و میگفتن چه خبر است؟ فقط میگفت بترسین که محمد آمده. و یگانه کسی که دست ما نمیرسد به وجود آمده. بچه ها را تسلیت داد شیطان، خاطرتان جمع باشد، و بقیه امتش حتما سر کار داریم، مگر اونهایی که تقوای الهی را پیشه بکنن که به اونا هم دسترسی نخواهیم. این حادثه شما میدونید در مدائن کنگره های عظیم از قیصر روم وجود داشت. 14 تا کنگره اش، انشاءالله بری ادبات عالیه و بری مدائن در اونجا میبینید. این موقعیتش در جایی هست که خوارج نعروان جنگ را بر علیه امیرالمومنین آغاز کردند. نه اینکه اون محل باشد، بلکه یک مقدار فاصله دارد، اما میتونه انسان ببینه اونجا. در همه حال 14 کنگره اون به زمین افتاد، همه نابود شدن. همه عیرت و بحثله چه خبر است در جهان، کسی هم نمیداند جز اون خاندان نبوت. دریاچه ساوکی سالیانی خشکیده بود، دوباره آب جاری شد. آتشکده فارس که سالیان شعله‌ور بود که اصلا نمیتونستن جلوگیری بکنن، همه این شعله ها خاموش شد، آرام گرفت. یعنی آنچه را که به وجود آورده بودن و طبیعت به وجود آورده بودن یک تحول عجیب بهش پیدا شد. پروردگارا
و آبروی این محمد و آل محمد قسمت می‌دهیم. خلاصه تمام انبیا، تمام ائمه اطهار، حجت ابن الحسن المهدی ظهورش را نزدیک بگردان. پروردگارا وجود مقدسش را از آفات ارضی و سماوی مسئول بفرما. پروردگارا ما را در ذیل عنایات و توجهات خاصه آقا امام زمان ما قرار بده. پروردگارا چشمهای ناقابل و گناهکار ما به جمال آقای ما منور بگردان. پروردگارا اموات گذشتگان ذوی الحقوق شهدای ما از صدر اسلام تا کنون، مخصوصا شهدای عزیزی که اخیراً در کویته به دست جلادترین و بی وجدانترین مردم به شهادت رسیدن، خدای روحشان را شاد بگردان. ما به سفره نعمت ابا عبدالله و حسین دعوت بفرما. خانواده های داغ دیده صبر و اجر عنایت بفرما. پروردگارا مرزای مؤمنین در خانه ها، در شفاخانه ها و ارضی و لباس از ساحه لباس عافیت بپوشان. امورات همگان ختم به خیر بفرما. حاجات مشروعه همگان مخصوصا از این جمع برآورده به خیر بگردان. اللهم افتح لنا بالخیر واختم لنا بالخیر واجعل عواقب امورنا و امور المسلمین و الحاضرین و محبین فاطمه الزهرا سلام الله علیها خیرا. هر چه ارادت داری و حضرت رسول اکرم و اهل بیتش 3 صلوات جلی ختم بفرمایید.